سلام علیکم. تاکسی‌های مرکز شهر رو دیدین؟ 405 زردا توی اون ترافیک و شلوغی و صدای بوق باید هی راه پیدا کنن که بتونن زودتر برن جلو که مسافر بیشتری سوار کنن. از اون طرف توی اون شلوغی و دود و هیاهو هر لحظه ممکنه تصادف کنن و کلی هم خسارت ببینن. تو دنیای امروز ذهن ما هم دقیقاً همینه. همینقدر شلوغ، همینقدر ترافیک و همینقدر آلوده. خب چجوری میتونیم ذهنمون رو خلوت‌تر کنیم؟ با تکنیک مشاهده افکار، تکنیکی قراره تو روز 4 از آموزش مدیتیشن از صفر با هم تمرینش کنیم. پس بریم سراغ دنیای پر رمز و راز افکارمون. اول از همه یه جای دنج و راحت برای خودت پیدا کن و بشین. میتونه روی مبل باشه، روی زمین یا هر جایی که راحت تری. حالا ازت میخوام با چشمهای باز و تمرکز سطحی چند تا نفس عمیق بکشی. دم از بینی و بازدم از دهان. با بازدم بعدی آروم چشمهات رو ببند و اجازه بده تنفس به حالت طبیعی خودش برگرده. ازت میخوام امروز به افکاری که میان و میرن توجه کنی. الان به ذهنت نگاه کن و ببین چه فکری توشه. فکرت رو از دور نگاه کن و ببین چه اتفاقی میفته. به افکارت مثل ابر توی آسمون نگاه کن. ابری که میاد و میره. فرقی نمیکنه که این فکر یا این ابر بزرگ باشه یا کوچیک. میاد و میره. مثل تماشای یه فیلم روی پرده سینما. افکارت رو نگاه کن. تو فقط تماشاچی هستی و فیلم افکارت رو نگاه میکنی. ممکنه یه وقتهایی ذهنت شلوغ شه. این شلوغ بودن رو نگاه کن. همچنان افکار مثل ابرهای تو آسمون شکل میگیرن و
از بین میرن. اگه یه فکر خیلی بزرگ بود به خودت یادآوری کن که تو از اون فکر بزرگتری. به مشاهده افکارت ادامه بده. ما با تمرین و تکرار یاد میگیریم که طی روز هم افکارمون رو ببینیم. این مشاهده افکار باعث میشه آرامش بیشتری داشته باشیم. چند لحظه با ذهنت تنهات میذارم. حالا ازت میخوام توجهت رو بیاری به محیط اطراف و ببینی چه صداهایی میاد. حالا آروم انگشتات رو تکون بده و هر وقت دوست داشتی چشمهات رو باز کن. یه سوال، الان چه حسی داری؟ از این احساس سبکی یا خالی شدن لذت ببر. اگه دوست داری یه کش و قوس حسابی هم به خودت بده که جریان خون را بیفته. به خاطر اینکه امروز هم اومدی مدیتیشن کنی، من که ازت خیلی ممنونم. خودت هم از خودت تشکر کن. میدونستی خیلیا حتی حاضر نمیشن همین چند دقیقه رو با خودشون تنها بشینن؟ میدونستی یه خدمت بزرگ به خودت و مغزت کردی؟ پس دمت گرم. فردا هم بیا واسه مراقبه جدید. بیا که به فضای ذهنت وسعت بدیم.